سلام دوستان. امروز اومدم با یه آموزش آشپزی دیگه در خدمتتون هستم. ممنونم که منو همراهی میکنین، برای من کامنت میذارین. ممنونم از اینکه همیشه حمایتم میکنین و اون قلب کوچیک بیرنگ رو برای من قرمزش میکنین، حمایتم میکنین. شما برای من واقعا یه نور امیدی هستین که من این راه رو بیشتر ادامه بدم، چون من تازه این چنل رو زدم و امیدوارم که هممون موفق بشیم و حمایت های شما خیلی تأثیر گذاره. ممنونم از حمایتاتون. مرسی که سابسکرایب میکنید. امروز میخوام برای شما من باقالی قاتق درست کنم. ما گیلانیا باقالی قاتق رو توی گمج درست میکنیم. من باقالی کشاورزی پوست گرفتم حدود نیم کیلو و میذارم یه مقدار، بعد آب کشیدم، بعد ریختم توی گمج. میبینید میذارم یه مقدار آبش کشیده بشه. توی این فاصله برای اینقدر نیم کیلو باقالی من 2 عدد بنه سیر آماده کردم. اینا پوست میگیرم. باقالی قاتق یادتون نره دوستان، هرچی که سیرش بیشتر باشه غذای ما رو خوشمزه تر میکنه. حالا من میخوام این سیر رو درست کنم، پوست بگیرم. نگاه کنین، من سیر داشتم داخل فریزرم ولی ترجیح دادم که سیر تازه درست کنم، سیر خشک بردارم، چون مزهش چند برابر میشه، خیلی خوشمزه تر میشه دوستان. بعد هرچی سیر باقالی قاتق درشتر خورد بشه، خوشمزه تر، شکیل تر و بهتر میشه. خب دوستان، من سیرم رو پوست گرفتم. نگاه کنید، از این بیشترم باشه هیچ ایرادی نداره، سیرتون خوشمزه تر میشه. من ریز دوست ندارم خورد بشه. نگاه کنید، به این صورت من خورد میکنم، رندش نمی کنم، چون دوست دارم تیکای سیر زیر دندونای من بیاد، چون خیلی خوشمزه تره. خیلی حالا امتحان کنین، اینجوری به این سبک درست کنین. 100% شما اونایی که واقعا سیر دوستن و واقعا دوست دارن، خوششون میاد. سیر مزه واقعا غذای باقالی قاتقه و عطر خوش زندگی رو واقعا پخش میکنه. یعنی نمیدونین که وقتی من سیر میریزم با این باقالی تابش میدم، نمیدونین که چقدر. خب دوستان، دارین میبینین من دیگه الان میخوام دیگه یه مقدار تاب دادم خالی بدون روغن، دیگه داره خشک میشه. نمیخوام ته بگیره باقالی من و عطر بد بگیره. الان دیگه من روغن بهش اضافه میکنم. ببینید، یه مقدارم کره اگه داشتین کره بزنین، کره محلی خیلی خوشمزه ترش میکنه. اگه هم روغن جامد داشتین میتونید روغن جامد استفاده کنید، بازم خوشمزهش میکنه، بهتر از مایه است. خب من دیگه سیری که خورد کردم و میریزم داخل باقالی و بهش یه مقداری من زردچوبه میزنم.
یه مقداری بهش فلفل میزنم و نمک و حالا نوبت شویده. میتونین حالا شما شوید تازه استفاده کنین اگه دارین، خیلی خوشمزه تر میشه. بعضی شوید کم استفاده میکنن ولی من شویدم رو زیادتر میریزم چون دوست دارم باقالی خورشتم سبز بشه. شوید و سیر 2 تا رکن اصلی باقالی قاتق مزه این غذا. داریم ببینین که من چقدر دارم اضافه میکنم. دیگه کافیه. اصلا هم تلخ نمیشه، نگران نباشید. دوستان یه مقدار که باقالی رو تاب دادم، تفتش دادم توی گمجمون، حالا بهش آب گرم اضافه میکنم. ببینیم باقالی خورشتم عین فسنجونه، باید بهش خیلی کم کم آب اضافه کنیم. من یه نصف دیگه بهش اضافه میکنم، دیگه درش رو میذارم. ببینید فقط میخوام یه مقدار بیاد روی باقالیمو بگیره آب، بیشتر از این دیگه نمیریزم چون باقالی خورشت منو بیمزش میکنه آب زیاد. میذارم درشو تا یه 20 دقیقه 25 دقیقه دیگه برای خودش آروم با سوی ملایم قل بزنه. خب دوستای عزیزم الان میخوایم بیایم ببینیم این باقالی خورشت ما چی شد. بله دیگه الان قشنگ آبش باز غلیظ‌تر شده، باقالی مام دیگه پخته. تیکای سی رو میتونید ببینید چه درشته. دیگه الان به این مرحله که رسید، این یه مقدار آبی که داره میمونه دیگه بهش تخم مرغ اضافه میکنیم. الان تخم مرغ اضافه میکنم. من برای این مقدار 3 عدد زدم. بعد بهش یه مقدار خیلی کم نمک روی تخم مرغام میریزم. یه مقدارم بهش فلفل میزنم. بازم روی فقط تخم مرغای خودم میریزم. دوباره میذارم برای خودش آروم بپزه، جا بیافته. اصلا اینو دیگه به هم نمیزنیم. درشو میذارم که دوباره یه مقداری 5 دقیقه دیگه بمونه تا قشنگ تخم مرغ من بپزه. اون موقع دیگه باقالی قاتق گیلانی ما آماده است.
خب دوستای گلم دیگه باقالی قاتاقم آماده شد، میتونین ببینین چه باقالی قاتاقی شد. به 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 به، جای همه دوستان خالی. واقعا درست کنین، مطمئنم که خوشتون میاد. نگاه کنین ببینین غلظتشو. تخم مرغامو ببینین چقدر تمیز در اومده. اینم از سخته، فقط یه گیلانی میدونه که این برنج چه مزه‌ای داره. برنج دودی با باقالی قاتق. به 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 به، جای همتون سبز.